سلام، خیلی خوش اومدیم به یک ویدیوی دیگه. با من نازی هستم و اینجا کانال پرفیونازه. امروز میخوام عطر پرفکت اینتنس از برند مارک جیکوب رو مورد بررسی قرار بدم و در انتهای ویدیو اون رو با یارا موی مقایسه کنم و بگم که یارا موی رو میشه یکی از کلون‌های این عطر در نظر گرفت یا نه. پس تا انتهای ویدیو همراه من باشید. اگه به دنیای مد و فشن علاقه داشته باشین 100% مارک جیکوب رو میشناسین. مارک جیکوب یک طراح مد فشن آمریکایی هستش. از همون دوران جوانی به طراحی مد علاقه داشته، به خاطر همین مدرسه پارسونز میره و تو اونجا به خاطر خلاقیت هایی که داشته جوایز متعددی رو دریافت میکنه. نقطه عطف حرفه‌ای مارک جیکوب رو میتونیم زمانی در نظر بگیریم که میشه مدیر خلاق برند لویی ویتون و اون رو توی دنیای مد مدرن در واقع جایگاهش رو تثبیت میکنه. و در سال 1986 این شخص برند خودش رو تأسیس میکنه و یواش یواش میشه جزو برندهای لوکس و پرطرفدار. البته با اینکه این برند لوکسی هستش ولی عطرهای نیش تولید نمیکنه، بیشتر عطرهای دیزاینری تولید میکنه. نسبت به برندهای لوکس خاص باز قیمتاش در دسترس هستن، ولی با این حال خط تولید دیگه‌ای رو به اسم مارک بای مارک جیکوب سال 2001 راه اندازی میکنه و سبک خودش رو با قیمت مقرون به صرفه تری در واقع در اختیار بیشتر افراد قرار میده. در سال 2001 با همکاری با برند کوتی اولین عطر خودش رو به اسم مارک جیکوب وارد بازار میکنه. تا الان 121 عطر وارد بازار کردن و میشه گفتش که پرفروشترین و پرطرفدارترین عطرش به نام دیزی هستش. کالکشن پرفکتش الهام گرفته شده از یک جمله هستش: من کامل هستم همونطور که هستم. I'm perfect as I am. و انقدر این کلمه پرفکت برای این شخص میشه گفتش که الهام بخش بوده که اون رو روی دستش حتی تتو کرده. My name is Lila and I'm perfect as I am. We are all perfect. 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 I'm perfect. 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 Perfect and Perfect Intense, the new eau de parfum by Marc Jacobs. خیلی خب، اگه از اینجور سبک ویدیوها خوشتون میاد، در واقع ویدیوهای بررسی عطر، حتما کانال من رو سابسکرایب بکنید، زنگوله بغلش رو هم بزنید تا وقتی ویدیو جدید رو منتشر کنم از دست ندین. لایک و شیر هم یادتون نره. خیلی ممنون. خیلی خب، بریم سراغ کالکشن پرفکت. عطر پرفکت برای سال 2021 هستش. 4 تا فلنکر داره و نسخه پرفکت اینتنسش برای سال 2022 هستش. عطر میشه گفتش که غنی‌تر و گیراتر هستش از نسخه پرفکتش. البته توی نوت ها زیاد تغییری داده نشده، فقط میشه گفت 2 تا نوت در واقع جایگذاری شده. یک عطر شرقی گلی هستش، گرم و شیرین، مناسب استفاده برای زمستون و پاییز. البته به نظر من برای بهار هم میشه روش حساب کرد. یک عطر لوکس و مدرن و سنشوالی هستش و پرفیومر این عطر زیبا خانم دومیتیل میشلون برتیه هستش و میشه گفتش که 3 تا از عطرهای این کالکشن رو در واقع همین خانم طراحی کرده. بریم سراغ نوت‌های این عطر زیبا. نوت‌های اولیش نرگس، محبوبه شب یا همون میشه گفت یاس شب، نوت میانیش بادام برشته و نوت پایانیش چوب صندل. و این پرفیومر چیکار کرده با این در واقع نوت‌های کم؟ فوق‌العاده عطر خوشبویی هستش. همینجا باید در واقع اعتراف بکنم. آکورداش بادام، میوه‌ای، آجیلی، شیرین، گل‌های سفید، گل‌های زرد، چوبی، سبز و گلی. این عطر دو پرفیوم هستش. 4 تا 8 ساعت روی پوست موندگاری داره. روی پوست من 3 ساعت موندگاری داشت و توی همین 3 ساعت نوت‌ها به ترتیب خودشون رو به من نشون دادن و واقعا زیبا بودن. ماندگاری روی لباس حرف نداشت، واقعا میگم حرف نداشت. فکر کنید من سمپل این عطر رو تهیه کردم و خب ببینید یه همچین چیز کوچولویی چقدر مگه میتونه عطر اسپری کنه. با این حال 3 روز تمام روی لباس من بود و من وقتی دستمو تکون میدادم به راحتی بوی این عطر رو میتونستم احساس بکنم. حالا اگه فکر کنید یه عطر 100 میل رو شما اسپری کنید چه ماندگاری خواهد داشتش. از نظر پخش بو و سیاج هم عطر خوبی هستش. من نتونستم اون رو خودم چک بکنم، بلکه این رو از نظرهایی که در واقع توی سایت ها به این عطر دادن دارم میگم.
اگه شما در واقع تجربه استفادهش رو دارین توی کامنت ها برای بقیه بگین که از نظر پخش بو و سیاه چجوری هستش. یک عطر گرمی هستش و معرفی شده برای موقعیت‌های خاص و شب، ولی از نظر من اونقدری سنگین نیستش که نشه توی طول روز هم ازش استفاده کرد. اگر خانومی هستین که عطرهای ملایم رو میپسندین و دوست دارین طی روز عطرهای ملایم استفاده کنین، این از 100% برای شما سنگین خواهد بود و میشه همون استفاده برای شب. ولی خب اگه به عطرهای یک کوچولو سنگین تر علاقه داشته باشین، این رو به راحتی میتونین توی طی روز هم ازش استفاده بکنید. به نظر من این عطر اصلا رنج سنی نداره، البته عطر تینیجی نیستش و خانم‌های 20-25 سال به بالا به راحتی میتونن از این عطر استفاده بکنن. اینکه حالا کجا استفاده بکنین، دوست داشته باشین برای محیط کارتون، دانشگاه، اون دیگه برمیگرده به سلیقه بویایی شما. از نظر من میشه در واقع توی این مکان‌ها هم ازش استفاده کرد. من داشتم سایت سفورا رو چک می‌کردم، این عطر رو با کوکو مادمازل مقایسه کردم، دیدم کوکو مادمازل تقریبا میتونم بگم $8 از این عطر گرونتر بودش. من امروز با این میکروفون درگیرم، به یقم نمیچسبونم برای اینکه وقتی به یقم میچسبونم به لباسم میچسبونم خیلی صدای در واقع کشیده شدن دست و لباس و اینا رو منتقل میکنه. گذاشتمش اینجا و خب اینجا هم باید به دهنم نزدیک باشه. کلا امروز درگیرم با میکروفون. خب همونطور که داشتم میگفتم سایت سفورا رو چک کردم و این عطر $8 فکر کنم از کوکو مادمازل ارزون تر بودش. خب میخوام 2 تا چیز رو بررسی کنم. اگه شما بودجه خرید این عطر رو داشته باشین، وارد مغازه میشین، اگه شناختی روی پرفکت اینتنس نداشته باشین، خب 100% میرین سراغ کوکو مادمازل، چون یک عطر سیفی هستش، ریسکش خیلی کمه، بوشو همه جا شنیدین، با خیال راحت برش میداریم، هم برای کادو دادن سیف هستش، کلا عطر سیفیه. ولی اگه پرفکت اینتنس رو بشناسین که همونطور که من تو این ویدیو بهتون معرفی کردم که 100 البته دیگه میشناسینش و از نظر موندگاری فوق العاده است، 100% این عطر رو انتخاب میکنید. این از این. ولی خب بگین نه ما بودجه این عطر رو نداریم، خب وقتی من داخل مغازه میشم 100% میتونم عطرهایی رو توی برندهای دیگه با همین ماندگاری و با همین کیفیت بویایی پیدا بکنم. این از این. حالا این شخص جامعه هدفش در واقع جوانها هستن. از نظر من که توجیه اقتصادی نداره و واقعا نمیدونم برای چی وقتی شما جامعه هدفت رو دختر جوان قرار میدی، برای چی باید اینقدر قیمت عطر در واقع بالا باشه. خیلی خب بریم سراغ تست رایحه این عطر. سمپلش رو تهیه کردم. ببینید چه بطری خوشگلی داره، درش چقدر بامزه است. دقیقاً مثل دست کلید دخترای جوان میمونه. انواع اقسام اکسسوریای کوچولو کوچولو رو به کلیدشون آویزون میکنن. شما فکر کنید یک کلید انقدیه، اینقدر فقط مثلا از این جینگولی پینگولیای خوشگل بهش آویزونه. دقیقاً در به این بطری هم آدمو یاد اون دست کلید میندازه و پشت حتی دربش باز اکسسوریای مختلف هستش. خیلی بامزه از نظر من درب بطریش. خیلی خوب بریم سراغ تست این رایحه روی پوست و گذاشتمش آخر ویدیو تست بکنم که بعدش همین یارا موی رو در واقع تست بکنم و بهتون بگم که چجوریه. به به بچه همون اولش که اسپری میکنید دقیقا شما رو یاد نوت ابتدایی یارا موی میندازه. اولش یه شروع شیرین خوشمزه طور داره، ولی خوشمزه کاراملی و توتی یا مرکباتی نیستش، بیشتر خوشمزه استوایی طور هستش. یه کوچولو که دیگه شروع میشه به خشک شدن روی پوست، شما دقیقاً بوی یاس رو ازش دریافت میکنید. یه کوچولوی سبزی، میدونید اون نرگس رو من مثل گلی رو که له کنی چه بوی عطر گیاهی ازش ایجاد میشه، من بیشتر نرگس رو اون مدلی ازش دریافت کردم. یک بوی خامه‌ای طور خوشمزه داره، بوی یاس، ولی یاسش فوق‌العاده یاس مدرن و شیکی هستش و اونقدر زننده نیستش داخل این عطر. یعنی شاید شما حتی یاسش رو نتونید ازش دریافت کنید، خیلی ابتداشا یاسش ملایم و زیباست. یواش یواش که عطر حالا شروع میکنه به خوش شدن
نوت‌های بعدی شروع میکنن خودشون رو نشون دادن اون حالت بادومی. میشه گفتش که برای رسیدن به نوت میانی شما یه نیم ساعتی باید صبر بکنید. بعد از اون یک بادوم خوشمزه شیرین دارین که بعضیا این بادوم رو به صورت یک بوی موز سبز هم دریافت میکنن. و امان از نوت پایانیش که من عاشقشم. یادم رفت بهتون بگم به نظر من عطر سیفی هستش برای بلاند بای کردن. یک رایحه غنی و لوکسی داره از نظر من. خیلی خوشبوه. یکی از طرفداراش شدم. فکر کنم همه چیشو گفتم دیگه. آره تقریبا همه چیشو گفتم. بعضی موقع من تو ویدیوها مثلا یه جایی رو جا میندازم، بعد که ویدیو تموم میشه میگم ای وای اینو یادم رفت بگم. نه یه حالت سبز، گیاهی، شیرین، خوشمزه و اون میوه استوایی رو که گفتم اون حسه فقط مال اولشه ها. بعدش که یواش یواش نوتای میانی از بین میرن یواش یواش میره سراغ بادوم. بادومش بادوم تلخی نیستش، یک بادوم شیرینی خوشمزه شفافی هستش. خیلی خب میریم برای تست یارا موی. دقیقا وقتی اسپری میکنیم همون حس و حال و هوای پرفکت اینتنس رو به شما میده. همونجوری شیرین خوشمزه تور، ولی برعکس اون که خوشمزه تورش میرفت به سمت میوه‌های استوایی تقریبا، این میره به سمت وانیل و کارامل. بوی یاس میشه گفتش که وقتی که نوت‌های ابتداییشون روایحشون از بین میره و سرکله نوت‌های میانی پیدا میشه، کاملا مسیر این دوتا عطر از هم جدا میشه. عطر پرفکت اینتنس میره به سمت آجیلی شدن و شما بوی بادوم رو به راحتی میتونید ازش دریافت کنید و کامل بوی یاس از بین میره. ولی توی یارا موی میره به سمت پچولی یا همون نعنای هندی و اسپایسی میشه. یعنی دیگه خبری از اون رایحه لطیف اولیش نیستش و از نظر من یه کوچولو اسپایسی میشه، یه کوچولو نعنایی میشه و یاس رو شما تا انتها دارین. عطر یارا موی تا 2 ساعت اول همچنان با همون روایح یاس و پچولی در خدمتتونه و بعد از اون که پچولی یواش یواش کم رنگ میشه، حس کاراملی بودن، وانیلی بودن، کرمی بودن خودش رو نشون میده. خیلی کرمی تر و خامه‌ای تر هستش از این عطر. خیلی بوی وانیل و کارامل رو بیشتر توی این عطر شما احساس میکنین. خب به دلیل اینکه اصلا نوت‌های این عطر درسته از نظر نوت اولیه یاس رو داره و نوت پایانی سندل‌وود رو داره، ولی تو بقیه نوت‌ها دیگه شبیه این عطر نیستش. همین دیگه. از نظر من این عطر رو نمیتونید کلون این عطر در نظر بگیرید. شاید اون ابتدا موقعی که اسپری میشه شما حس و حال و هوای پرفکت اینتنس رو ازش بگیرین، ولی فقط همون ابتدا هستش و بعد از اون کاملا مسیر این دوتا عطر از هم جدا میشه. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودین. اگه تجربه استفاده عطر پرفکت اینتنس رو دارین حتما تو کامنت ها با بقیه به اشتراک بذارین. شاد و خوشبو باشین. خدا نگهدار.